فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. اولین سوال بیننده در مورد این است که پرسیدن سلام علیکم، پسرم رو ختنه کردم، مهمانی بگیرم اشکال نداره؟ همان گونه که ما در جلسات گذشته این مطلب رو در برخی از سوالات بینندگان مطرح شده بود ما بیان کردیم که ختنه از دیدگاه اسلام یکی از سنت ها و علامت های فطرت و سرشت سلیم و پاک هست. در روایتی که متفق علیه هست، بخاری و مسلم آوردند، حضرت ابو هریره رضی الله تعالی عنه نقل میکنند از رسول الله صلی الله علیه وسلم که ایشان فرمودند که 5 من الفطره، 5 چیز نشانه فطرت پاک و سلیم هستند: الاستحداد و الختان و قص الشارب و نتف الابط و تقلیم الاظافر. این 5 مورد رو رسول الله صلی الله علیه وسلم نشان فطرت سلیم معرفی کردند: گرفتن موی زائد بدن و ختنه و همچنین گرفتن ناخن. و اون گونه که در روایات اومده از عمل رسول الله صلی الله علیه و سلم ثابت است ختنه کردن یا همچنین ولیمه‌ای که در واقع ایشون اشاره میکنند که بحثمون روی ختنه کردن و نام گذاشتن از نظر شرعی و بر اساس سنت رسول الله صلی الله علیه و سلم این جایش روز 7 هست و این از عمل رسول الله صلی الله علیه و سلم ثابت است که حضرت جابر رضی الله تعالی عنه میگوید که رسول الله صلی الله علیه و سلم برای حسن و حسین در روز 7 ولادتشون قربانی کردند، عقیقه کردند و در همون روز ایشونو در واقع ختنه کردند. پس بنابراین ختنه یکی از دستورات اسلام هست و نشان فطرت پاک و سلیم هست. منتها درباره این که آیا همراه با ختنه ولیمه هم وجود داره، یک مهمانی وجود داره، لازم هست که گوسفندی رو ذبح بکنند یا خیر، از عمل رسول الله صلی الله علیه و سلم چیزی در این زمینه ثابت نشده. یعنی این که رسول الله صلی الله علیه و سلم همراه ختنه کردنشون یا به خاطر ختنه یا اینکه دستوری رو داشته باشند که در هنگام ختنه کردن یک حیوانی رو ذبح بکنند. عقیقه وجود داره برای روز 7 وقتی بله جایش هم روز 7 هست برای فرزندان. اگر فرزند پسر باشه 2 عقیقه و اگر دختر باشه 1 عقیقه کفایت میکنه و بهتر هست که در روز 7 این حیوانات و عقیقه ذبح بشود. منتها مهمانی گرفتن به عنوان این که این پسر رو ختنه کردن چون این چیزی در شریعت اسلامی به عنوان حکم وجود نداره. گرچه برخی از فقها اینو مستحب دونستند یا احیانا اینو سنت قلمداد کردن، اما از سنت عملی و سنت قولی رسول الله صلی الله علیه و سلم که ذبحی صورت بگیرد، گوسفندی را به عنوان شکرانه ختنه کردن فرزند بگیرند، چون این چیزی در شریعت اسلامی به عنوان یک حکم واجب وجود ندارد. منتها یعنی اصل جوازش بازم باقی است. اگر کسی خودش خواست بدون اینکه الزامی بر سرش باشه میخواست که یک نوع خوشحالی بکند و گوسفندی رو ذبح بکند و دوستان خویشاوندانش رو دعوت بکند، باز هم از نظر شرعی اشکال نداره. اما به عنوان یک حکم واجب که اگر این کار رو نکرد یک حقی رو در واقع ضایع کرده، چون این چیزی در شریعت اسلامی وجود نداره.